تو این بخش از آموزش میخوایم در مورد روتوش موها صحبت کنیم و اینکه چطور یه وضعیت مطلوبی واسه موها ایجاد کنیم. ببینید بچه‌ها، واسه روتوش موها ممکنه با 3 تا چالش روبرو بشیم. 1. حذف این موهای روی پوست هستش، این تارهای مویی که اینجا روی پوست قرار دارند. چالش دوم ما حذف کردن این قسمت، نامنظم بودن این موها و منظم کردنشون، که حالا ما وقتی که همونجور که قبلا هم توضیح حذف کردن این موها رو بهتون دادم، با کلون استمپ این موها رو حذف می‌کردیم، اما در اینجا میایم و از براش استفاده می‌کنیم به همراه ابزار پن که حالا سر موقعش توضیحش رو کامل خدمتون عرض می‌کنم. چالش سوم ما اصلاح کردن این موها هستش و حالا برطرف کردن جاهایی که احساس می‌کنیم اگر پر باشن خیلی کارمون زیباتر میشه، مثلا این قسمت ها. خب بریم سراغ چالش اول و بحث اصلیمون. همونجور که بهتون گفتم، من قبلا در مورد این که چطور این موها رو حذف کنیم، با چه روشی حذف کنیم بهتره صحبت کردیم، اما خب یک بار دیگه من توضیحش رو میدم بهتون و در موردش صحبت خواهیم کرد. خب برای حذف این موها ما باید از لایه تکسچرها استفاده کنیم. برمیگردیم روی لایه تکسچرها و یه دونه لایه جدید ایجاد میکنیم، کنترل جی میگیریم، یه لایه جدید ایجاد میشه و کلیپ ماسک میکنیم به لایه زیرین. خب من اسمشم میذارم هیر تا بعداً بدونیم که اینجا چه اتفاقی افتاده. خب توی این قسمت ما وقتی میخواستیم موها رو حذفش کنیم گفته بودیم که بهتره از مود لایتن استفاده کنید. چرا لایتن استفاده میکردیم؟ واسه خاطر این که میومد تیرگی ها رو حذف میکرد واسمون و این بود که دوباره من بخش تیرم دوبار کپی نمیشد و مشکلی نداشت و با خیال راحت میادم بخش های تیره رو تو هر قسمتی که بود حذف میکردم. ولی خب بعضی مواقع با یه چالش روبرو میشیم. مثلا این مو رو ببینید شما، اطراف این مو یه رد روشنتری هستش که از رنگ پوست روشنتره و وقتی من از مود لایتن استفاده میکنم ببینید چه اتفاقی میفته. مود لایتن همونجور که میدونید فقط تیرگی ها رو برمیداره و کاری به روشنایی ها نداره. ببینید اتفاقی که میفته، یه رد روشنتر از خودش میذاره که البته از قبل زیر این پوست بوده، زیر این مو بوده و این نمیتونه حذفش کنه. برای اینکه حذفش کنیم باید برگردیم از مود دارکن استفاده کنیم و یک بار دیگه مثلا از این دارکن نمونه بگیریم این قسمت ها و روشنی ها رو حذفش کنیم که این میتونه خیلی تایم ما رو بگیره، اصلا کلا زمان ما رو کامل بگیره و زمان رو از دست بدیم. ولی بعضی از موها هستن مثل اینها، ببینید اطرافش اصلا اون قسمت ها دیده نمیشن. البته اینها که میگم برای همه موها صدق نمیکنه، برای همه پوست ها هم صدق نمیکنه. ممکنه که توی یک تصویر بخشیش همچین مشکلی داشته باشیم و بخشیش همچین مشکل نداشته باشه. الان من اینو با مود لایتن حذف کردم و هیچ مشکلی هم واسمون ایجاد نشد. خب برگردیم اینجا حالا ما چیکار کنیم که توی یک فرصت کمتر، توی یک زمان کمتری بتونیم اصلاحاتمون رو انجام بدیم. اینجا مجبوریم از مود نرمال استفاده کنیم، اما باید خیلی ریز کار کنیم و خیلی هم سعی کنیم با دقت کار کنیم. ببینید من الان همیشه برای روتوش میومدم از سایز براش 9 استفاده میکردم، 9 پیکسل استفاده میکردم. اینجا میام سعی میکنم براشم رو اندازه تار مو کنم. البته یه مسئله هم هستش این وسط، ببینید میخوام اون روشنی های زیر مو هم حذف بشن، پس بهتر زیاد کوچیکش نکنیم توی این قسمت، چون میخوایم اونها رو هم حذفشون کنیم. خب میذاریمش روی مود نرمال و میریم واسه حذف کردنش. فقط قبلش یه نکته هم بگم خدمتتون، قبل از اینکه شروع کنید یه بررسی کنید ببینید این تار موهاتون توی قسمت شادوها سایه دارند یا نه. بعضی مواقع این سایه ها رو ما تو قسمت شادوها برطرفش نکردیم. هر چقدر این مو رو حذف میکنید یه ردی از خودش باقی میذاره. ببینید من تکسچر ها رو خاموش میکنم که اگر اون سایه ها رو، حالا ما
خوشبختانه این قسمت سایه هاش رو اوکی کردیم، جاهایی که تارهای مو هستن سایه هاش رو اوکی کردیم. اما این بخش رو ببینید، تکسچر ها رو روشن میکنم، این بخش رو ببینید، سایه این موها رو اگه من شروع کنم به حذف کردن این قسمت، خب هر چقدر که من روی لایه تکسچر ها کار کنم باز یه رد مشکی از خودش میذاره این موها که باید برگردم و توی لایه شادوها اصلاحش کنم. اما خب ما اینجا چون از همون اول قصد این که این موها رو بردارم نداشتم، این موهایی که به این وضع بودن نمیخواستم حذفشون کنم، شادوهاش هم قطعا اصلاحش نکردم چون که به همین وضعیت واسه من مناسب تر هستش. خب قبل از اینکه اینها رو حذفش کنیم ابزار پن رو برمی‌داریم و یک مسیر واسه خودمون ترسیم میکنیم و بعدش هم یک سلکشن میزنیم تا دیگه خارج از این سلکشن کار نکنیم و خیالمون راحت باشه که اون مسیری که واسه خودمون طراحی کردیم دیگه جلوتر نمیریم. خب من این مسیر رو ایجادش کنم در ابتدا. خب حالا این ورش زیاد مهم نیست، ما به یه نحوی میکشیم و چون که میخوام فعلا این قسمت سلکشن ایجاد کنم که موها رو حذف کنم، پس من سریع انجامش میدم، کلیک راست روش میکنم، میک سلکشن رو میزنیم تا یک سلکشن ایجاد شه. حالا یه فیدر یه پیکسل هم بهش میدیم و اوکی رو میزنیم. سلکشن اون که ایجاد شد از گزینه سلکت اینورس رو میزنیم تا سلکشن برعکس شه. الان ما اطراف این سلکشن میتونیم کار کنیم و داخلش این اجازه رو به ما نمیده، پس اون قسمتی که دیگه انتخاب کردیم خیالمون راحته که این قسمت ها نفوذ نمی کنیم. خب حالا که این سلکشن رو ایجادش کردیم میریم کلون استمپمون رو بر میداریم و شروع میکنیم به حذف این تار موها. از اینجا به بعد دیگه من کمتر صحبت میکنم و سعی میکنم بیشتر کار کنم تا شما ببینید. بعد اینجا بیام روی لایه هیر باشم حتما و شروع به کار میکنیم. یه نکته کوچولو دیگه هم بگم خدمتون، اونم این که وقتی دارید از مود نرمال استفاده میکنید سعی کنید دقت کنید، خیلی ریز کار کنید و اصلا با عجله کار نکنید، چون مود نرمال همونجور که میدونید هم تیرگی ها و هم روشنی ها رو همزمان کپی میکنه. بعضی مواقع ممکنه واسه ما یه اشکالاتی ایجاد کنه که حالا برطرف کردنشون دوباره وقت ما رو زیادی بگیره.
خب توی بخش قبلی اومدیم موهایی که روی پوست بودن و کار رو یکم نازیبا میکردند حذف کردیم. توی این مرحله میخوایم بریم سراغ موهایی که توی بک‌گراند هستن، ببینیم چطور میتونیم این موها رو حذفشون کنیم. ببینید در حالت عادی ما می اومدیم موها رو روی لایه تکسچر ها می اومدیم حذف میکردیم، حالا به حالتی که توی مرحله قبل هم دیدید. اما اینجا میخوام روی یک لایه خالی کار کنیم و روی این لایه خالی مقداری رنگ بریزیم. اولین کاری که انجام میدیم ایجاد یک پوشه هست که حالا اسمش رو هر چیزی که شما دوست داشتید میتونید بذارید و بعد هم یک لایه خالی و بعد هم روی لایه خالیمون کار میکنیم. حالا ابزار براش رو بر میداریم، یک مقدار حالا از اون جایی که میخوایم هم رنگ رو انتخاب میکنیم. اجازه بدید من براش رو انتخاب کنم. به یک همچین حالتی میتونیم روی کارمون رنگ بریزیم و موها رو حذف کنیم. ولی برای اینکه کنترل شده تر بتونیم این کار رو انجام بدیم بهتره که یک مسیر ایجاد کنیم. بهترین ابزار برای ایجاد مسیر هم ابزار پن هستش که ما میتونیم با استفاده از اون یک مسیر ایجاد کنیم و بعد مسیرمون رو به یک سلکشن تبدیل کنیم تا راحت تر بتونیم کارمون رو انجام بدیم. نحوه ایجاد مسیر و حالا این که شما کجاها رو باید حذف کنید دیگه برمیگرده به سلیقه شما، اون دیدی که دارید از کارتون، اینکه میخواید کجاها موها وجود داشته باشن و کجاها وجود نداشته باشن. خب من یکم سریعتر کار رو جلو میبرم ببینیم که چطور میشه. خب بعد از ایجاد سلکشن کلیک راست میکنیم، گزینه میک سلکشن رو کلیک میکنیم، با یک فیلر 2 پیکسل سلکشنمون رو ایجاد میکنیم. حالا توی این قسمت ما هر کاری که انجام بدیم هیچ آسیبی به بقیه قسمت ها نمیزنه. توی مرحله بعد کاری که باید انجام بدیم این هستش که ابزار آیدروپر رو برداریم، سمپل سایزمون رو بذاریم روی اوریج 3x3 و بعد از اون قسمتی که حالا میخوایم رنگمون رو انتخاب کنیم و یک نمونه رنگ بگیریم. خب بعد از اینکه نمونه رنگمون رو گرفتیم ابزار براشمون رو بر میداریم و موهایی که حالا نمیخوایم توی کار باشن رو حذف میکنیم با ریختن البته رنگ روی موها روی اون لایه خالی که ایجاد کرده بودیم. همینجور که میبینید خیلی راحت ما میتونیم توی سلکشن رو حذف کنیم بدون اینکه هیچ آسیبی به بقیه قسمت ها بزنیم. خیلی بچه‌ها نگران این که دو رنگ میشه نباشید. حالا من بعد میایم یکم هم میکسر براش رو برمی‌داریم، میکسر براش رو روی این قسمت استفاده میکنیم تا یکم کارمون طبیعی تر بشه. خب میکسر براش رو برداریم، یکم این قسمت ها رو میکسر براش بزنیم تا رنگ ها در همدیگه میکس بشن تا یکم کار طبیعی تر به نظر برسه. خب حالا اگر که کنترل دی رو بگیریم ببینید ما اومدیم موهامون رو به یک همچین شکلی بیرون آوردیم که حالا خیلی تمیز بیرون اومد. فقط یه مشکل داره، ببینید کناره ها خیلی شارپ هستن و خیلی مصنوعی هستن. حالا من اول میام بقیه قسمت ها رو هم حذف میکنم و بعد میگم خدمتون که چطور میتونیم این قسمت ها رو کاری کنیم تا یکم جلوه طبیعی تری داشته باشه. همونجور که گفتم در ابتدا بیام کل کار رو انجامش بدیم و بعد حالا میایم سراغ مرحله بعدی. خب ببینید بچه‌ها توی این قسمت حالا شما میتونید از ابزارهای دیگه سلکشن هم استفاده کنید، یعنی حتما الزامی نیست که از پن استفاده کنید، ولی خب اگر که ابتدای کار هستید حتما از پن استفاده کنید چون ایجاد سلکشن با پن خیلی میتونه کنترل شده تر باشه. توی این قسمت من کمتر صحبت میکنم تا حالا کارمون یکم سریعتر جلو بره چون تمام مراحل این قسمت شبیه مرحله قبلی هستش و چیز جدیدی داخلش نداره.
خب حالا بعد از اینکه موها رو حذف کردیم، اون قسمت هایی که مد نظرمون بود، من میام یکم سایز براشم رو کم میکنم در حد 1-2 پیکسل. میخوام یک تعداد تار مو طراحی کنم. بعد میرم سراغ تنظیمات براشم روی شیپ داینامیک. این قسمت رو میذارم روی پمپرجر. حالا بچه‌ای که میخوان از قلم استفاده کنند، بچه‌ای که میخوان از موس استفاده کنند، خب بذارن روی حالت فید تا بتونن حالا کارشون رو انجام بدن. فقط توی این مرحله بچه‌هایی که میخوان از موس استفاده کنن، حواستون به گزینه اسموتینگ هم باشه تا لرزش دستتون روی کار اعمال نشه. یه چند تا نکته هستش که من میگم برای کشیدن تار موها. یکی این که حتما رنگی که میخواید انتخاب کنید از خود رنگ مو باشه، حالا اون جایی که مد نظرتون هستش. و بعد از اینکه ممکنه چندین و چند طیف رنگی در موها باشه و حین کار شما مجبور بشید چندین بار این رنگ ها رو نمونه برداری کنید. خب یه دونه لایه خالی جدید ایجاد میکنیم و بعد شروع میکنیم مو رو روش کشیدن. فقط دقت کنید که برای اینکه موها رو بکشید از یک سمت به سمت دیگه دستتون رو بپرونید. خیلی حالا نمیخوایم که بیاید یواش یواش این مو رو بکشید تا باعث خراب شدن کار بشه. سعی کنید دستتون رو به نحوهی که من دارم انجام میدم دقت کنید، دستتون رو بپرونید از یک قسمت به قسمت دیگه. حالا چه بچه‌هایی که دارن از موس استفاده میکنن و چه بچه‌هایی که از قلم استفاده میکنن، این نکته برای طراحی موها خیلی مهم هستش. حالا برای اینکه کارمون طبیعی تر به نظر برسه و این موهایی که ایجاد کردیم طبیعی تر به نظر برسه، ما میایم سراغ منوی فیلتر. دقت کنید که روی خود لایه قرار داشته باشید. میایم روی منوی فیلتر، گزینه بلر و گاسیان بلر رو انتخاب میکنیم. اینجا یک مقدار بهش بلر میدیم. حالا این بلر دادنه بر اساس اینه که شما بخواید موهاتون توی فوکوس تصویر باشه یا نباشه، میتونه متفاوت باشه. بعد میرم دوباره سراغ منوی فیلتر، نویز و اد نویز رو انتخاب میکنم. یک مقدار هم بهش نویز بدم. این قسمت هم میگم حالا بستگی داره به این که شما کارتون چه مقدار نویز داره. همش تأثیر میگیره از اون خود سوژه شما. خب توی مرحله بعدی میام یه دونه لایه خالی دیگه ایجاد میکنم. من میخوام اینجا یک مقدار دیگه هم تار مو ایجاد کنم. توی قسمت قبلی اومدم میزان بلرم رو یکم بالا قرار دادم تا حالا اصطلاحاً یک جوری به نظر برسه که اون موهایی که اول کشیدیم توی فوکوس تصویر نیستش و حالا یک مقداری مو دیگه روی اونها میکشیم تا کارمون یک مقدار طبیعی تر به نظر برسه. خب بعد از اینکه تارهای مو رو کشیدیم، مطمئن میشیم روی همون لایه قرار داریم و بعد از اون میریم سراغ منوی فیلتر، بلر و گاسیان بلر رو کلیک میکنیم تا یک مقدار بلر بهش بدیم. دقت کنید بچه‌ها، یک مقدار بلرتون توی این قسمت کمتر از قسمت قبل باشه تا جریانات مربوط به فوکوس تصویر هم رعایت بشه. خب من یکم تصویر رو بزرگتر کنم. حالا میریم سراغ منوی فیلتر، نویز و اد نویز رو میزنیم. ببینید بچه‌ها، میزان نویزی که توی این قسمت قرار بدیم رابطه مستقیم داره با میزان نویزی که
تصویر اصلیتون داره. پس به این قضیه خیلی دقت داشته باشید چون ما میخوایم یک کار شبیه سازی شده انجام بدیم. خب اوکی رو میزنیم. حالا باز هم اگر احتیاج داشتید که یک مقدار تار مو اضافه کنید تا کارتون طبیعی تر بشه، این کار رو انجام بدید. ممکنه یکم وقتتون رو بگیره اما کارتون خیلی بهتر بیرون میاد. من یک مقدار دیگه این قسمت ها رو اوکی کنم. خب حالا بیایم سراغ این قسمت. من این قسمت هم میخوام یک مقداری تار مو اضافه کنم، دقیقاً شبیه قسمت قبلی که روی اون طرف مو انجام دادیم. این طرف هم شروع میکنیم به کشیدن تعدادی تار مو. خب فقط بچه‌ها یه نکته، ما این قسمت هم داریم روی همون لایه قبل اعمال میکنیم و اگه بخوایم فیلترهامون رو اعمال کنیم ممکنه به یک مشکلی بخوریم و این فیلترها دوباره روی قسمت قبلی اعمال بشن و اون قسمت رو از تنظیمات خودش خارج کنن. برای همین من با استفاده از ابزار پلیگونال، حالا شما با هر ابزاری که راحت ترید، یک سلکشن اینجا ایجاد میکنم تا اون تغییراتی که میخوام اعمال کنم فقط روی این سلکشن ها اعمال بشه. اگه شما از یه لایه دیگه استفاده کردید نیاز نیستش. خب حالا دوباره میرم سراغ گاسیان بلر و اینجا بلرم رو بهش میدم، یک مقدار هم نویز بهش میدم توی این قسمت. خب حالا با این کاری که کردیم دیگه فیلترهایی که اعمال کردیم روی قسمت‌های قبلی تأثیر نخواهد گذاشت. همونجور که گفتم بهتره که شما این قسمت‌های مختلف رو که حالا میخواید چند بار بهش بلر بدید روی چند تا لایه انجام بدید که نخواهید حالا مثل من اینجا این قسمت‌ها رو سلکشن ایجاد کنید که اگه یه وقت فراموش کردید سلکشن ایجاد کنید ممکنه که این فیلترها روی قسمت‌های قبلی دوبل اعمال بشن و همین باعث بشه کار شما تخریب بشه. خب حالا میبینیم که کارمون رو به یک همچین وضعیتی بیرون آوردیم. سعی کردیم که یک مقدار اون شارپ بودن کناره هایی که حذف کرده بودیم رو با ایجاد تارهای مو فرم بهتری بهشون بدیم. توی مرحله بعدی میریم روی موهایی که حالا روی خود موها قرار دارند کار میکنیم و سعی میکنیم یک فرم بهتری به کارمون بدیم. خب توی این قسمت با همون تنظیمات قبلی که برای موها ایجاد کرده بودیم سعی میکنیم یک مقدار تار مو اضافه کنیم توی این کار که حالا
یک جلوه بهتری از لحاظ بصری به کارمون داده باشیم. خب اولین کاری که انجام میدیم این هستش که ما بیایم آیدروپر رو برداریم، سمپل سایزش رو بذاریم روی 5x5 اوریج. ببینید بچه ها، این که ما میگیم 5x5 3x3 یا 11x11، اگه بخوایم این قضیه رو توضیحش بدیم این میشه که شما از اون قسمتی که نمونه میگیرین 5 پیکسل در 5 پیکسل رو به صورت متوسط انتخاب میکنه و رنگش رو به ما میده. پس این که حالا میگن اوریج 5x5 منظورشون یک همچین چیزی هستش. خب بعد از اون میایم براشمون رو برمیداریم، با همون تنظیمات قبلی که کار کردیم سعی میکنیم این قسمت رو هم کار کنیم. دقت کنید موهایی که طیف رنگی متفاوت دارن، طیف رنگی متنوعی دارند، حتما شما هم از طیف رنگی متنوعی استفاده کنید تا کارتون جلوه طبیعی تری داشته باشه. خب من از اینجا به بعد کمتر صحبت میکنم. توضیحات رو در مورد نحوه کشیدن تارهای مو توی قسمت قبلی هم دادم خدمتون. باز حالا اگر اینجا احساس کردیم که مطلبی جدید هستش و باید گفته بشه خدمتون عرض میکنم.
کم کم به انتهای طراحیمون رسیدیم. ما سعی کردیم با سایز 1 یا 2 پیکسل براش کار کنیم تا کارمون زیباتر بشه، هرچند ممکنه سرعت عمل رو از ما بگیره. خب تا اینجای طراحی اگر دقت کنید ما میبینید که به یک همچین فرمتی رسیدیم. سعی کردیم یک فرمت بهتری به کار بدیم. یک هفته بیفور هم از کارمون داشته باشیم میبینیم که تونستیم فرمت بهتری به موهامون داده باشیم. خب توی مرحله بعدی میریم سراغ فیلترها. از منوی فیلتر گزینه بلر و گاسین بلر رو کلیک میکنیم. یک مقدار بهش بلر میدیم که حالا من همین مقدار فکر میکنم اوکی باشه. بعد دوباره میریم سراغ منوی بلر، نویز و اد نویز رو هم میزنیم. یک مقدار هم نویز میدیم تا کارمون طبیعی تر بشه. بچه‌ها توی این قسمت خیلی مهمه که دقت کنید از طیف‌های رنگی متنوعی که توی کارتون هستند استفاده کنید برای کشیدن موها. برای بقیه قسمت‌های موها مثل اینجاها هم میتونید از همین روشی که استفاده کردیم دقیقاً استفاده کنید و بقیه رو هم طراحی داشته باشید. خب نکته بعدی این هستش که خیلی دقت کنید هایلایت ها و شادو هایی که روی موها هستند. ببینید دقت کنید کجاها هایلایتن کجاها شادو. با طراحیتون قسمت ها رو به هیچ وجه از بین نبرید. نکته منفی بعدی این تارهای مویی هستند که غیر همجهت با بقیه موها هستند. برای که این قسمت ها رو بخوایم حذفشون کنیم و برشون داریم دقیقاً مثل موهایی که روی پوست ها بودند باید بریم سراغ لایه تکسچر ها و از اونجا حذفشون کنیم. خب بیایم سراغ این لایه یک کنترل جی بگیریم، یه دونه لایه جدید ازش بسازیم تا اگر کارمون رو خراب کردیم لایه قبل رو تخریب نکرده باشیم. خب حالا میتونیم با استفاده از مودهای مختلف براش این قسمت ها رو حذفشون کنیم. ببخشید مودهای مختلف کلون استمپ. خب برای حذف موهای روشن‌تر از بک‌گراند از مود دارکن استفاده می‌کنیم. برای حذف موهای تیره‌تر از بک‌گراند هم از مود لایتن استفاده می‌کنیم.